سلام دوستای عزیز، امروز به چینل شیف ماریا شیرا خوش آمدین. من امروز خواستم دو پیازه براتون تیار کنم استایل وقت افغانستان دلای نان پرگی. حالا شروع میکنم به تیار کردن دو پیازه. 1 کیلوگرم گوشت است، ما باید دیگه بخار میندازمش. اینجا 3 گیلاس چایخوری آب ضرورت داریم. 3 گیلاس آب ما باید دیگه میریزم. اینجا بالای گوشت ما 1 قاشق چایخوری نمک میریزم. نمک به قدر ضرورت، هر قدر که خواستین. 1 دانه پیاز کلان، امره 3 دانه سیر ما بین دیگه انداختم. 2 دانه سیر، 2 قوز سیرم بالای گوشت ماندم. 30 دقیقه من دیگه سرش بسته کردم، بخار میتمش. فشار دیگه با مربوط خودتان است که باید از گوشت حتما نرم شوه. 1 کپ یا 1 گیلاس چایخوری دال نخوته 3-4 بار شسته ما بین پن انداختم. 4 انچه اول سرش چیر کردم. 1 قاشق زردچوبه مندازم، نیم قاشق هم نمک. میدیم یا ایتی میانه برای 15 منت جوش دادم دال نخوته. میبینین که شما دال نخوت خوب نرم شوه. قسمی که میبینین در سر پنتان آواز بانین. دال نخوت دیدین شما نرم شده بود. حالا آبش هم خالی میکنم بین چلو صاف. باز از نیم ساعت سر دیگه آواز میکنیم. گوشت ما آماده است. من اینجا 2 تا نان پرکی دارم که بالای بوری میمانم. گوشت نرم شده آماده کشیدن است. قسم که شما میبینین 2 دانه سیرم ما بینش ماندیم که مربوط خود دو پیازه نمیشه. من خودم خوش دارم که هر وقت میمانم در ما بین هر دیگ. دال نخوت ما هم آماده شده بود. 2 ملقه بالای نان میریزم. من ما بین 1 کاسه نیم گیلاس آب انداختیم، نیم گیلاس هم سرکه. پیاز قلقه کردم ما بینش برای نیم ساعت مانده میشه. قسمی که من نانم میپیچانیم رواج ما از وقت بود که ما دو پیازه را حتما دلای نان میپیچانیم. حالا نان ما آماده صرف شد. میبینیم تستش بسیار خوبش آمده، خوب نرم، ملایم، خوشبوی. خدا کنه ویدیوی من خوشتان آمده باشه. فراموش نکنین سر عکس ما سویچ کنین، لایک کنین، کامنت کنین، شیر کنین. تشکر از شما دوستای نازنین، تشکر از سابسکرایبتان، تشکر از که لایک میکنین ویدیوی مرا. همه شما را به خداوند سپردیم. خداحافظتان دوستای عزیز.